سلام و عرض ارادت. وقت همه عزیزان بخیر. اینجا خدمت شما هستیم که در مورد آوسبیلدونگ و دوره‌های آوسبیلدونگی که در آلمان برگزار میشه خدمتتون توضیحاتی ارائه بدیم. کلمه آوسبیلدونگ که یک کلمه آلمانی هست به اسم کارورزی و کارآموزی در واقع هستش که تمام نیروهای در سطح کاردانی رو در سطح کاردان رو در سراسر دنیا جذب بکنه که جدا از نیروهای کارشناسی که جذب دانشگاه میشن و در واقع اونجا فارغ التحصیل میشن و وارد بازار کار میشن، یه نیروهای در واقع در سطح کاردانی و پایینتر هم با توجه به اینکه دوره‌هایی براشون برگزار میکنه که در واقع نیروهایی هستن که یه مقدار از لحاظ سطح مالی ضعیفتر باشن و این نیروها رو بخواد پرورش بده، آموزش بده، کار یادشون بده و اینها رو وارد بازار کار آلمان بکنه و در واقع ضعف بازار کار آلمان رو با این سیاست بخواد جبران کنه، پایه‌ریزی کرد. دوره‌های آوسبیلدونگ همونجوری که خدمتتون عرض کردم یک دوره‌های کارآموزی و کارورزیه که هر شخصی در هر کجای دنیا که در واقع میشه گفت مدرک دیپلمش رو گرفته باشه و در واقع توانی نداشته باشه وارد پروسه دانشگاه بشه و در مقطع کارشناسی بخواد پیش بره و در آن واحد تخصصی هم نداره که بخواد وارد بازار کار هم بشه و پروسه های جاب آفر رو پیش ببره، اونجا در واقع در مسیر آوسبیلدونگ و دوره‌های آوسبیلدونگ میتونه شرکت بکنه و با توجه که تنوع رشته‌های بسیار زیادی که توی این مسیر هست میتونه بر اساس علایقش تو هر فیلدی، تو هر صنفی، تو هر مسیری که علاقه‌مند باشه به اون فرمت، اون مسیر میتونه شرکت بکنه و دوره رو با گذروندن دوره‌های تئوریک و دوره‌های عملی، کارگاه‌های عملی و اجرای کار مستقیم پیش ببره و مهمتر و جذابتر از همه حقوق هم دریافت بکنه. یعنی افرادی که از بابت مالی هم اون ضعف رو دارن که در پروسه های اکادمی و دانشگاه ها بخوان شرکت کنن، نیاز به هزینه دارن، دوره آوسبیلدونگ میتونه یک حقوق مختصری بین 800 تا 1200 یورو نسبت به دوره‌های مختلف میتونن دریافت کنن. تو اون دوره‌ها دوره کارورزی رو بگذرونن، کار عملی و فنی یاد بگیرن، تئوریک درس رو یاد بگیرن و تبدیل بشن به نیرویی که بتونن وارد بازار کار بشن. البته دوره‌های آوسبیلدونگ اون مجموعه و اون مراکز آموزش که با حقوق در واقع اون دوره رو دارن جذب میکنن، اتوماتیک یکی از شرط جذبشون هستش که بعد از اتمام دوره قرارداد کار هم باهاشون ببندن و کار رو همونجا ادامه بدن. یعنی پروسه کار هم یه جورایی تضمین شده خواهد بود. همونجوری که خدمتتون توضیح دادم، یکی از مزیت‌های بسیار جذاب دوره آوسبیلدونگ حقوقی هستش که شخص در حین اینکه داره کار یاد میگیره و داره کار انجام میده دریافت خواهد کرد و همونجوری که خدمتتون توضیح دادم با توجه به اینکه حقوقش هم آنچنان بالا نیست، بین 800 تا 1200 یورو متفاوته، ولی خب جواب یک شخصی که داره اونجا کار میکنه و زندگیشو پیش میبره تا حد زیادی خواهد داد. یکی از مزیت‌های دیگه‌اش تنوع رشته‌هایی که توی این مسیر وجود داره. هیچ محدودیتی تقریبا نیست و هر رشته‌هایی که شخص بخواد در واقع انتخاب بکنه یا علایقش باشه میتونه توی اون مسیر ثبت نام کنه و دوره رو پیش ببره. در واقع یکی از جذابیت‌ها یا الزامات دیگه‌ای که بازه‌های سنی هستش که توی این گروه‌ها تعریف میشه، یک سنایی بین 18 تا 25 سال مناسب‌ترین و بهترین سن برای این مسیر هستش. آیا سنای بالای 25 سال میتونن جذب این مسیر بشن؟ با توجه به در واقع نقطه ضعف و در واقع میشه گفت که نیاز بازار آلمان که هست، بله توی سری از رشته ها تا 35 سال هم جذب این دوره میتونن بشن، جذبشون خواهند کرد و میتونن تو اون پروسه پیش برن. رشته هایی که بیشتر متقاضی توی این دوره‌های آوسبیلدونگ هست، رشته های فنی حرفه‌ای، رشته های ساختمونی، رشته های مخصوصا پروسه آیتی و پرستاری بسیار رشته های پردرخواست این مسیره. افرادی که توی این مسیرها سابقه ای داشته باشن یا در واقع از قبل از اینکه ورود کنن به این دوره بتونن مدارکی رو ارائه بدن که مختصر دوره‌هایی رو گذروندن و اطلاعات اندکی در این مسیر دارن، قطعا تو اولویت هم برای انتخاب، چون در این مسیر
در واقع کارفرما یا اون مراکز که میخوان در واقع میشه گفت ثبت نام رو انجام بدن، یک جلسه پرزنت، یک جلسه معارفه و در واقع مصاحبه رو در پیش دارن که انجام بدن و در اون مسیر اونایی که با تجربه تر هستند شانس بیشتری برای ثبت نام تو این دوره ها خواهند داشت. در این رابطه هم که اگر اطلاعات بیشتری رو میخواید بدونید از جزئیات دوره ها، از اینکه در چه زمانهایی چه دوره‌ای آغاز خواهد شد و تنوع رشته هایی که میتونیم توی این پروسه داشته باشیم، حتما با کارشناسان مجموعه جهانبان در ارتباط باشید، تماس بگیرید که ما بتونیم در خدمت شما باشیم و اطلاعات بیشتر رو در اختیار شما قرار دهیم.